خواهی دکتر کامیار علایی به برنامه پیوستند تا در رابطه با آخرین پیشرفت‌ها در دنیا جدا از واکسین در بحث درمان هم متمرکز شویم و صحبت کنیم. آقای علایی سلام به شما، خوش آمدین به برنامه. من خدمت شما همه و همه بینندگان عزیز سلام عرض میکنم. تشکر. به کجا رسیدیم پیشرفت‌ها؟ چی از جدا از واکسین در رابطه با درمان تحقیق روی ایبوپروفین میشنویم شروع شده، کلوروکین مخالف های بسیار زیاد پیدا کرده، خبر زیادی از رمدسیویر که در امریکا زیاد ازش صحبت میشد نمیشنویم، روسیه هم شنیدیم که یک دوا را مجوز دادن، چی میگذره؟ بله، همونطوری که میدونید برخلاف تصور گذشته داروی ضد مالاریا هیدروکسی کلوروکین در واقع از رده درمان کووید 19 خارج شده و خود سازمان جهانی بهداشت هم توصیه کرده که دیگه از این دارو استفاده نشه چون خودش خیلی عوارض داره و هیچ گونه اثری نداره. در واقع همونطور که میدونید تا امروز هیچ دارویی که FDA آمریکا اپروف کنه برای کووید 19 وجود نداره. تنها چیزی که وجود داره همین رمدسیویر هست که به صورت تزریقی هست و در مطالعاتی که انجام شده فقط تونسته که میزان نیاز به بستری شدن را از 15 روز به 11 روز کاهش بده، یعنی اثر داره و اینکه اثرش چقدر هست هنوز تحت بررسی هست. در چندین کشور داره مطالعه انجام میشه که ببینیم که واقعا چه اثری میتونه داشته باشه که این به صورت تزریقی هست و آخرین بررسی که انجام دادن دیدن اثری که در 5 روز درمان داده میشه با اثری که در 10 روز درمان داده میشه یکسان هست. پس به خاطر همون دوره 5 روزه درمان در ICU برای بیماران مؤثر هست. درست. آقای علایی یک شمار از هیدروکسی کلوروکین استفاده کردن، شما از عوارض صحبت کردین، تحقیقات چی را نشان داده؟ عوارض در بلند مدت یا میان مدت پیدا میشه؟ یک شمار استفاده کردن یا به دلیل استفاده از کلوروکین یا هر راه دیگه خوب شدن و حال عوارض هم ندارن، نگران باشن؟ ببین، خیلی از اون کسانی که در واقع هیدروکسی کلوروکین دریافت کردن و خوب شدن، اگر هیدروکسی کلوروکین رو هم دریافت نمی کردن خوب می شدن. درست. به خاطر همین هیچ ارتباطی بین هیدروکسی کلوروکین و درمان وجود نداره. در کنارش خودش میتونه عوارض داشته باشه، از جمله آریتمی قلبی، رو قلب اثر بذاره، روی کلیه اثر بذاره، رو خیلی از جاهای دیگه اثر بذاره. پس چرا باید دارویی که هیچ اثری نداره را استفاده کنیم که نه تنها اثر نداره بلکه ممکنه ضرر هم داشته باشه؟ درست. خب کمی بیشتر اگه در باره درمان حالا متمرکز شویم، میدونم میلیون ها تن مصاب هستن، منتظر هستن بدانن که از کدام راه میتونن که به هر حال مبارزه موثرتر بکنن با این ویروس. چی موثر است؟ اگر روی همه مثلا میشه از ویتامین دی هم یاد بکنه، میشه از پاراستامول یاد بکنه، ویتامین ای، همه اینها را اگه یک مرور شما داشته باشین بیننده ها بدانن. بله، مهمترین مسئله که در بیماری وجود داره این هست که یک، خود ویروس حمله میکنه به بدن، به ریه، ولی مهمتر از اون واکنش ایمنی بدن هست که پاسخی که بدن به اون ویروس میده باعث میشه که تخریب بیشتری در ریه ایجاد بکنه. به خاطر همین ما درمانی که انجام میدیم یکی درمان خود ویروس هست، مثل رمدسیویر که باعث میشه که ویروس تعدادش بیشتر نشود. دوم، داروهایی هستند که میزان پاسخ ایمنی رو کم بکنن، مثل همین داروهایی که شما گفتید، مثل بروفن یا چیزهای دیگه. اینها ممکنه بتونن تأثیر مخرب ایمنی بدن رو کم بکنن، در واقع سیتوکین هایی که آزاد میشن کمتر بشن. اما مهمترین مسئله این هست که باید درمان در مراحل اولیه صورت بگیره. درست. یعنی هرچه زودتر فرد تشخیص داده بشه و زودتر درمان بشه، قبل از اینکه ریه خراب بشه و قابل بازگشت نباشه، میتونه در واقع جلوشو بگیره. چون بررسی شده کسانی که درمان شدن، حتی درمان هم نشدن، خوب شدن، تا 30% از توانایی ریهشون کاهش پیدا کرد. پس به خاطر همین درمان زود هنگام خیلی موثر. در کنارش داروهای دیگه هم گفتین، همونطور که گفتین در ICU از ویتامین C استفاده میشه، از ویتامین D استفاده میشه. فقط مسئله که هست اینها چون بررسی های بالینی دقیق صورت نگرفته، نمیدونیم تا چه میزان اینها میتونن موثر باشن و هر کشوری برای خودش از یه روشی استفاده میکنه، ولی اینها هیچ گونه ضرری ندارن. یعنی ویتامین C اگه زیادش هم استفاده بشه از ادرار دی چطور آقای علایی؟
دی ویتامین د از استفادهش زیاد از حد قطعا میتونه مضر باشه، اما بر اساس نیازی که داریم ما بین در واقع بد و بدتر، چون راه دیگه نیست، داروی دیگه نیست، از توصیه میشه که از ویتامین دی هم استفاده بشه. درست. و در اون مراحل اولیه از اگر هم تو گفتیم روی بروفین تحقیق صورت میگیره، هنوز هم استفاده شوه نشه، پرستامول استفاده شوه نشه؟ بله، اینها استفاده بشه چون چیز دیگه ای ندارن، فقط باید خود دکتر تصمیم بگیره که در کی استفاده بشه و کی استفاده بشه، چون همونطوری که گفتم اینها باعث میشن که اون تأثیر مخربی که خود سیستم ایمنی برای بدن داره کاهش پیدا کنه. مطالعات جدیدی صورت گرفته، گفته که این بروفرینا تأثیرات خیلی خوبی میتونه داشته باشه، به خاطر همین یک به عنوان یک داروی جایگزین میشه در نظر گرفته بشه. درست. آقای علایی، یک شمار در روزهای اولی که مصاب میشن به بیماری کووید 19، اینا میگن که ما نفس تنگی داریم، بازی نفس تنگی مقطعی است، دوباره گم میشه، یعنی دیگه حس نمیکنن نفس تنگی. سوالی است چطور تفکیک شوه که همی احساس نفس تنگی از اثر اضطراب است یا ویروس، ضرر یا آسیبی که ویروس رسانده به ششها؟ سوال خیلی خوبی هست که در واقع وقتی که نفس تنگی بیاد و بره معمولا به خاطر استراب هست، چون وقتی که ریه درگیر بشه و شدت درگیری به حدی برسه که اکسیژن به اندازه کافی به در واقع ریه نرسه، اونجا هست که فرد احساس نفس تنگی میکنه و نفس تنگیش خوب نمیشه مگه اینکه بیماری خوب بشه. دومی این هست که تعداد نفس زیاد میشه. اگه یه نفر در دقیقه ما 12 تا 18 تا نفس میکشیم، اگه تعداد این نفس ها به بالای 30 تا افزایش پیدا کرد، یا اگر ما در 10 ثانیه حرف بزنیم حرفمون ببره، یعنی تو 10 ثانیه حرفی که میزنیم قطع بشه، این نشون میده که ما نفس تنگی داریم و این نفس تنگی ممکنه به خاطر بیماری ریوی از جمله کووید 19 باشه. درست. و اگر چنین باشه، اگر همین بیمار قدم بزنه، راه بره، مشکلش بیشتر میشه دیگه، درست است؟ بله، اگر به خاطر بیماری باشه که معمولا این بیماران تب دارن، معمولا سرفه دارن، ولی سرفهشون خشکه و آزاردهنده هست. درست. یعنی فقط تنگی نفس خیلی کم هست، معمولا علائم دیگری هم همراهش هست. درست. آقای علایی، در افغانستان توصیه میشه که اگر برای شما مشکل نفس تنگی پیدا شد ولی متوجه شدین که زیاد جدی نیست، در اون مراحل اولیه شما استفاده از سیر شروع بکنین، قورت دادن آب سیر، سیر که در لای دندان مانده شوه، میگن بسیار مفید است، آنتی باکتریال است و یک شمار حتما تجربه هم کردن، میگن درست بوده. نظر شما چی از این رابطه، توصیه‌تون؟ ببینید، نکته مهم این هست که 35% از افرادی که کووید 19 میگیرن هیچ گونه علامتی ندارن. درست. خب 81% هم علائم خفیفی دارن، یعنی ممکن اینا علامت دار بشن، چه سیر بخورن چه سیر نخورن خوب میشون. به خاطر همین چون هنوز تحقیقی دقیقی صورت نگرفت که آیا سیر یا چیزای دیگه اثری داره، نمیشه گفت که سیر باعث شده که اینا بهتر بشن. ولی هیچ ضرری نداره، چون یک چیز تغذیه است، سیر روی قند خون، روی خیلی از چیزها تاثیر مثبت داره، ضرری نداره. اما نمیشه گفت کسی که علائم رو دارد سیر خورده دیگه خیالش راحت باشه. درست. ولی از طرف دیگه باید گفت که اکثر افرادی که علامت دار میشن علائمشون خفیفه، پس اگر تنگی نفس شدید پیدا نکردن نیازی نیست به بیمارستان برن. درست. آقای دکتر، یک شمار که نفس تنگی هم ندارن، سرفه خشک هم ندارن ولی تب بالا دارن، اگر پرسیده شود ازشان بگن 38 بوده، تب بالاتر از 38 بوده، باز یک شمار دکترها میگن که مشکل نیست، تبتان اگر بلندم هست، تب واکنش وجود هست و تلاش نکنین با استفاده از ادویه تبتان پایین بیارین. اولی که تلاش شود تب پایین بیه یا نه؟ ببین، بستگی داره. درست. اگر فرد بچه باشه، زیر 5 سال باشه، معمولا تب بالا باعث تشنج می شود و این تشنج می تواند خطرناک باشد. خب؟ درست.
درست. اما در افراد دیگه اگر تب خیلی بالا نرود، اگه بالای 40 درجه نرود، 38 درجه 38.5 درجه، این در واقع واکنش بدن هست که یعنی هر کسی ویروسی وارد بدن میشه، بدن میخواد دفاع بکنه و این دفاع کردن باعث تب میشود. خب تنها تب میتواند فرد رو بهش بگه که تو ممکن است کرونا داشته باشی و مواظب باش که به خانواده خودت مخصوصا افراد بالای 65 سال منتقل نکنی. پس مهمتر از این که تبش را پایین بیاورد، باید مواظب باشد که این عفونت را به دیگران منتقل نکند، چون حتی اگر تبش را پایین بیاورد فکر کند که خوب شده است و دیگه خطر انتقال ندارد، در صورتی که یک فردی که مبتلاست ممکن است 14 روز 16 روز حتی تا 20 روز این عفونت را به دیگران منتقل کنه. درست. آقای دکتر، اگر تب زیاد اذیت کنه کس را، بالا 38.5 هم برسی و 9.40، در این صورت در اینجا معمول شده، در ایران هم فکر میکنم معمول شده، به می روش میاین آب لیموی سنگیره خالص، هرچند من نمیدانم این پرسش ها چون شاید بیشتر مربوط طبیب گیاهی باشه، ولی میخوایم توصیه های شما را هم داشته باشیم، این استفاده میکنن و یک شما میگن که تب ما را پایین میاره، نظرتون چی از این رابطه؟ ببینید، مهمتر از پایین آوردن تب علت تب است، مثل فشار خون. فشار خون که برود بالا باید ببینیم علتش چی است، علاوه بر این که فشار را بیاوریم پایین. چرا؟ چون ممکن است فرد تب شدیدی که داشته باشد به دنبال کرونا باشد، ممکن است به دنبال عفونت‌های دیگری باشد، ما که نمی‌دانیم. پس فقط تب را پایین بیاوریم کافی نیست، بلکه این علامتی هست. اول باید مطمئن بشویم که این تب مسئله بیماری جدی نیست، فقط آوردن پایین مثل یک سردرد است. اگر ما همه سردردها رو با مسکن خوب کنیم، ممکن است یارو در سردرد مشکلی مغزی داشته باشد که باید بررسی شود. بنابراین اگر تب خفیف باشد کاری نمیخواهد. اگر تب شدید باشد و همراهش سرفه تنگی نفس باشد، این فرد ممکن است کرونا داشته باشد. پس بهتر است قبل از اینکه تبش را پایین بیاورد به دکتر مراجعه کند که مطمئن بشود که بیماری جدی نیست. درست. آقای دکتر، در رابطه با واکسین هم اگر حرف بزنیم، واکسین در کدام مرحله است؟ کدام کشورها نزدیک هستند؟ چین، بریتانیا، آمریکا؟ بله، در واقع کشورهای مختلفی شروع کردن در مورد واکسن. در گذشته واکسن طول میکشید، 6 سال تا 8 سال، برای ایبولا 6 سال طول کشید. روندهای طولانی دارد برای اینکه مطمئن بشود افراد سالم که واکسن میزنید خطر بیشتری نداشته باشد. اما جدیداً بهترین واکسنی که الان روش تاکید شده در انگلستان مال دانشگاه آکسفورد هست که شروع کرده است، مرحله 1 و 2 رو انجام داده است، در روی 1000 نفر انجام داده است که دیده است خطری ندارد، مرحله دوم روی 10,000 نفر که ببیند آیا افراد بالای 60 سال یا افراد زیر 16 سال 5 تا 16 سال استفاده کنند خطری ندارد. اگر ندارد بعد وارد مرحله بعدی می شود که روی 30,000 نفر، و اون موقع هست میشه گفت که این واکسن بسیار مؤثر هست. هنوز دقیقاً معلوم نیست که این واکسن آیا طولانی مدت میتواند ایمنی ایجاد بکند یا کوتاه مدت، ولی هیچ چیزی زودتر از سپتامبر نخواهیم دانست و تا زودتر از ژانویه هم هیچ واکسنی در بازار موجود نخواهد. درست. یک پرسش مهم دیگه، یک شمار از تحقیقاتی که در کره جنوبی میشه یادآوری میکنند در رابطه با اینکه یک بیمار کووید 19 اگر بهبود پیدا کرده باشه، حداقل برای یک مدت بدنش ایمنی تولید میکنه و مثل ایست به این میمانه که حتی واکسین شده باشه. در این رابطه چه تحقیقی صورت گرفت؟ هرچند پاسخ WHO فکر میکنم که هنوز هم منفی است. بگم بله، مسئله که هست، کووید 19 عضوی از خانواده کرونا ویروس ها هست که ما در مورد کرونا ویروس ها خیلی زیاد میدونیم و میدونیم کسی که مبتلا شده یک ایمنی براش ایجاد میشود. اما مسئله این هست که چون کووید 19 تغییر ماهوی داده است و ما هنوز 5 ماه هست از کرونا ویروس 19 گذشته است، دقیقا نمیدونیم که این ایمنی تا چقدر میتواند طول بکشد. هیچ کس تا حالا جوابش را نمیدوند و از طرف دیگر این هست که تنها رایی که بشه فهمید، علاوه بر اینکه تست بکنیم ببینیم یارو سیستم ایمنیش آنتیبادیش در واقع مثبت هست، تیتر آنتیبادیست که سطح ایمنی چقدر هست. چون ممکن است فرد
مبتلا شده باشد، ولی ما ندونیم که آیا این ایمنی کافی است یا نه. به خاطر همین یا نیاز به بررسی آزمایشگاه تخصصی دارد یا نسبت به زمان بیشتری دارد که ببینیم به طور متوسط افراد چقدر ایمنی خواهند داشت. تشکر. به عنوان آخرین پرسش آقای دکتر، چقدر نزدیک هستیم به روزهای خوب به باور شما؟ به نظر من هنوز نزدیک نیستیم به روزهای خوب. در بعضی از شهرهای بزرگ مثل نیویورک، مثل میلان، میزان آلودگی بسیار بالا هست و در واقع ممکنه باعث ایمنی گروهی بشود، اما در خیلی از شهرها هنوز میزان ابتلا 10% تا 20% هست و تا 60% جامعه نگیرن نمیشود گفت که در واقع خیالمون راحت هست. به خاطر همین تنها راه این هست که افراد این مسئله را جدی بگیرن، تا میتوانن از منزل کمتر خارج بشون، تا میتونن دست ندن، روبوسی نکنن، فاصله 2 متری رعایت کنن، از ماسک استفاده بکنن، تا یک جوابی بتونیم انشاءالله از طریق واکسن براش پیدا کنیم. آقای دکتر کامیار علایی، سپاسگزار شما.